سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام یک رژیم غذایی بهتون معرفی کنم که بهترین رژیم غذایی برای سلامتی بدن و سلامت قلب و عروق معرفی شده. همه ما میدونیم که تغذیه سالم یکی از ارکان و اصول مهم سلامتی بدن هست. یعنی غذایی که ما میخوریم اگر سالم باشه باعث سلامتی اعضای بدن از جمله قلب میشه. تغذیه سالم میتونه بیماری‌های قلبی عروقی رو خیلی خوب کنترل بکنه. ترک عادت‌های غذایی غلط و رعایت عادات سالم تغذیه‌ای میتونه باعث کاهش سکته‌های قلبی عروقی، کاهش فشار خون و در کل سلامتی بدن بشه. در دنیا دو نوع رژیم غذایی به ترتیب بهترین رژیم‌های غذایی برای سلامتی معرفی شدن. یکی رژیم غذایی مدیترانه‌ای هست. تحقیق کردن دیدن که در منطقه مدیترانه، کشورهای ایتالیا، یونان، بیماری قلبی عروقی خیلی کم پیش میاد و مردم خیلی از نظر سلامتی قلب و عروق در سطح بالایی هستن. اومدن بررسی کردن علت چیه، خب بریم بفهمیم و اجراش بکنیم تو جای دیگه. دیدن که این مردم مدیترانه یه سبک زندگی خاصی دارن و رژیم غذایی خاصی رو استفاده میکنن که بهش گفتن رژیم غذایی مدیترانه‌ای. جالبه که وقتی بررسی کردن دیدن نه تنها بیماری‌های قلبی در اینا کم هست، بلکه دیابت هم کمتر هست، کمتر سرطان میگیرن، کمتر دچار پارکینسون و دمانس و آلزایمر میشن و حتی کاهش وزن خیلی خوبی هم اینا دارن. یعنی خیلی زیاد آدمای چاقی نیستن و کلی روش بررسی کردن و دیدن که خب بهتره که در بقیه کشورهای دنیا هم این رژیم رو معرفی بکنن و اجرا بکنن. رژیم غذایی دش هم توسط مؤسسه ملی ریه خون و قلب امریکا معرفی شد برای بیماران فشار خونی. به عنوان بهترین رژیم غذایی برای کنترل فشار خون معرفی شد. حالا من اومدم اصول این دوتا رژیم که خیلی شبیه هم هستند رو یک کاسه کردم. اینجا میخوام برای شما معرفی کنم و بهتون یاد بدم. مهمترین نکات این دو نوع رژیم غذایی شامل اینها هست. اول در مورد کربوهیدرات، تا اونجایی که میشه از غلات کامل استفاده بکنیم، یعنی نون و ماکارونی و آرد سبوسدار استفاده بکنیم به جای آرد سفید. از مصرف قند و شکر تا اونجایی که میشه پرهیز بکنیم و نوشابه های شیرین رو استفاده نکنیم. در مورد چربی ها باید سعی بکنیم که چربی های اشباع و ترانس رو به حداقل برسونیم و بیشتر با چربی های غیر اشباع جایگزین کنیم. خب یعنی چجوری؟ یعنی مصرف روغن جامد، روغن حیوانی رو کم بکنیم، دنبه، خامه، روغن زرد، کره‌های محلی، مارگارین، تا اونجایی که میتونیم از اینا استفاده نکنیم. غذاهای سرخ کردنی که پر از چربی‌های ترانس هست نباید استفاده بکنیم و به جای اون از روغن‌های مایع مثل روغن زیتون، مخصوصا روغن زیتون فرابکر استفاده کنیم. روغن کنجد و روغن کانولا جزو بهترین روغن‌های مصرفی هستند. در مورد پروتئین ها مصرف گوشت قرمز توصیه شده که به حداقل برسه و به جای اون گوشت سفید مثل گوشت پرندگان، مثل گوشت ماهی، مخصوصا ماهی های چرب و تخم مرغ جایگزین بشه. ماهی هایی مثل سالمون، قزلالا، ماهی تون که ماهی های چربی هستن، منابع خیلی خوب امگا 3 هستن که در دسته پروتئینا باید ازشون استفاده بکنیم. توصیه شده که حداقل مصرف ماهی رو 2 بار در هفته تو رژیم غذاییمون بگذاریم. مصرف مغزیجات و آجیل خام هم به سلامت قلب و عروقمون کمک میکنه، به خاطر اینکه اینها منبع خیلی خوبی از مغنیزیم و کلسیم و پتاسیم هستن. دونه ها هم مثل تخم آفتابگردون، دونه کنجد، دانه چیا هم
و امثال اینها منابع خیلی خوبی از امگا 3 هستند و استفادهش توی این رژیم‌های غذایی خیلی توصیه شده. در مورد مصرف میوه و سبزیجات تازه به مقدار 5 وعده در روز باید استفاده بکنیم که 2 وعده‌اش میوه باشه، 3 وعده‌اش هم سبزیجات برگدار باید باشه. لبنیات هم توصیه شده که حتما کم چرب باشه، لبنیات پرچرب یا لبنیات محلی نباشه. مصرف نمک حتما باید تا اونجایی که میشه کم بکنیم، ولی در حد 2 گرم در روز مجاز هست، یعنی معادل یه قاشق چایخوری. همون مقدار نمکی که توی پخت غذا تو آشپزخونه میریزیم توی غذا کافیه و در سفره دیگه نباید نمک اضافه‌ای مثل نمکدون، خیارشور و تنقلات خوراکی‌های شور دیگه نباید استفاده بکنیم. این رژیم غذایی که براتون معرفی کردم منابع پر از کلسیم، منیزیم، پتاسیم هست، فیبر و پروتئین و سرشار از آنتی اکسیدان هاست که به شدت برای سلامتی بدن و قلب و عروق مفید هست. اگر این ویدیو براتون مفید بود لطفاً ویدیو رو لایک بکنید و برای آگاهی دوستانتون بفرستید. اگر سوالی در مورد این رژیم غذایی داشتید در کامنت ها از من بپرسید.